در روایات آمده که خداوند متعال در بهشت یک درجاتی قرار داده که آدم به اون درجات نمیرسه مگر اینکه در بدنش مبتلای به یک درد بشود. پس اگر یک کسی عزیز شما، خود شما، فرزند شما مبتلای به یک درد میشوید، این را بدانید که خداوند مهربان شما را میبیند و او شما را دوست داره. از مادرت شما را بیشتر دوست داره. شما همونقدر که خواهرت را دوست داری، خدا هزاران مرتبه از اون بیشتر اون دختر را دوست داره. خب و شما این را به عنوان این که دنیا در گذره، دنیا میگذره و از همیشه حمد خدا را بگو، شکر خدا را بگو و خداوند متعال فرموده انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب. خداوند متعال اهل صبر را بی حد و بی حساب اجر میدهد، بی اندازه اجر میدهد. شما این را به حساب خود حساب بکن و خدا به شما اجر میده ان شاء الله. حالا سعیم بکنید که دکترا اینا ببرید معالجه بکنید، بله، و امیدتان به خدا باشد که خداوند متعال تمام مشکلات حلش در دست خداست و حسن ظن بالله داشته باشید که خدا ان شاء الله شفای حتمی شفا میده، ان شاء الله که شفایش به دست شما برسه. خب